فرمون پروانه‌ای بخریم یا نخریم؟ خیلی دوستان فکر میکنن این فرمون خوراک سفر و هیچ جوره از سفر خسته نمیشن، ولی بین این فرمون خرگوشی یا همون اجبار خودمون یا فرمون فلت همون فرمون صافا که الان این پشت سر من هست، کدوم واسه سفر بهتره؟ امروز داخل این ویدیو کامل میخوام بهش بپردازیم، پس تا پایان همراه ما باش. سلام و درود خدمت تک تک پاپریکاهای عزیز. حسام هستم از توربایک یا همون توربیک خودمون. دوستان قبل از اینکه بریم سراغ اصل مطلب، اگه تا اینجا ویدیو رو لایک نکردید ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید و اگرم از اکسپلور میاد یا توی گوگل سرچ کردید ما رو پیدا کردید ممنون میشم که ما رو سابسکرایب کنید. چرا؟ چون کانال ما مخصوص دوچرخه سواری و سفر با دوچرخه است و قطعا نکاتی که داخل این کانال گفته میشه صرفا تجربیات خود من نیست که بخوام سلیقه‌ای گفته باشم، تجربیات جمع عظیمی از سایکل توریست است، یه چیزی بالغ بر 1000 نفر که یه چیز رو تجربه کردم و به یه نتیجه مشترک رسیدیم. من این نتیجه مشترک رو داخل این کانال واسه شما بارگذاری میکنم که به امید خدا شما هم واسه سفرتون بهترین انتخاب‌ها و بهترین مسیرها رو بچینید. علاوه بر اون کلی آموزش تعمیرات دوچرخه هم داریم که اگر شما هر جای این کره خاکی به مشکل خوردید بتونید از پس دوچرخه خودتون بر بیاید. خب میریم سراغ مسئله اصلی. فرمون پروانه‌ای، فرمون فلت یا فرمون‌های اجباری که دارید اینجا می‌بینید کدوم واسمون بهتره؟ دوستان من یه ویدیو از یکی از دوستان عزیزمون از آقا سجاد از یکی از سایکل توریستای خوبمون که کامل رو توضیح دادن با کلیپ‌های مختلف شرح دادن که اینو پیوست به ویدیو خودم میکنم. خب من الان این حرفو میزنم، میدونم که خیلی از دوستان و همکاران عزیزمون که از این مدل فرمونا میفروشن دلخور میشن، بالاخره جنسشون رو دستشون میمونه، ولی واقعا دیگه نمیتونستم سکوت کنم و باید این تجربه خودم رو به شما هم میگفتم. دوستان همونطور که دارید این مدل فرمون رو میبینید، این مدل فرمون ها اصلا هیچ کدوم از برندهای جهانی اینا رو تولید نمیکنن. خب بیشتر برندهای چینیه که دارن این مدل فرمون پروانه‌ای یا یه سری از فرمون‌های مندره‌بردی واسه خودشون تهیه میکنن و متأسفانه داخل بازار میفروشن. تبلیغات این فرمونا چجوریه؟ حالا ما داخل پیج‌های مختلف داریم میبینیم. یه فرمون خفن با محل نصب اکسسوری های خفن، به خاطر فضای باز زیاد شما میتونید چراغ ها و نمیدونم بوق ها و کیلومتر و امکان آپشن های مختلفی رو روی این فرمون باز خودتون ببندید. ولی آیا واقعا همینطوره؟ آیا واقعا این فرمون به درد سفر میخوره؟ درسته یکی از خوبی هاش اینه که شما توی زوایای مختلف میتونید دستتون رو بگیرید، ولی یکی دیگه از مکافاتاش اینه که شما یه چیز میانگین ندارید. 50% یا حتی 60% سفر دستتون بالا، بقیهش دستتون پایینه. شما موقعی که میخواد اینو بایک فیت کنید واسه خودتون، طبیعتاً تمام سیستم بایک فیت شما رو میریزه به هم. خب و همینطور هم لولزین های دراپر که الان دارید اینجا میبینید که کمک فنر داره، اینها هم داستانه خودشو داره که یه ویدیو حتما براش میذارم و این ویدیو رو توی کپشن هم برای شما میذارم که برید راجع به لولزین های کمک فنردار هم ببینید. ولی خب دوستان یکی از مسائلی که هیچ کس نیومده راجبش صحبت بکنه اینه که طول این فرمون ها برای آقایون کوتاهه. من خیلی سعی کردم مشابهش تو کشورهای دیگه گیر بیارم، والا یه ذره مشابهش یه ذره بلندتره و برای آقایون ایدئال ترم هست و همونطور که میبینید داخل عکس که دارم بهتون نشون میدم مشابهش از این قسمت ال بعد میاد جلو، اون یه ذره واسه آقایون باز بهتره، ولی کلا توصیه نمی‌کنم. مخصوصا فرمون متداول پروانه‌ای که الان داخل بازار ما داره به وفور پیدا میشه. چرا؟ چون آقایون عرض سرشونهاشون پهن‌تر از این فرموناست و شما وقتی دستو میگیری ناخواسته دستتون مچتون بی‌حس میشه که اینا همه برمیگرده به بایک فیت. دوست عزیزی که شما داری سوار دوچرخه میشی، بین کتفات گرم میشه یا ستون فقرات درد میگیره یا آرنجات درد میگیره، اینا همه به خاطر اینکه شما دوچرخت رو بایک فیت نکردی. توصیه میکنم که حتما پیش یک بایک فیتینگ خوب برید، کسی که متخصص این کارو داشته باشه، مثل آقای صمدی عزیز که یکی از بهترین ها هستن داخل ایران و مبلغی یعنی نیست، حدود 800 900 تومان اینطوره دارن هزینه میگیرن، ولی واقعا ارزشش رو داره. ما الان اینجا فلت بار رو داریم، این قسمت هم فرمون خرگوشی رو داریم که الان یه سری از کشورها یه سری متداول ترش کردن برای سفر و اینکه یه آهن این قسمت گذاشتن، حالا با شکلک های مختلف به خاطر نصب اکسسوری های مختلف و فضای بیشتری که در اختیار ما قرار میده. اینا هم یه سری آپشن های خاص خودش رو داره، به خاطر فرمون کوچیکی که از ترافیک بین شهری اینا خیلی راحت‌تر عبور میکنید. ولی دوستان بهترین رو باید خودتون تجربه کنید که ببینید فرمون دراپ بار براتون مناسب تره
فرمون فلت بار براتون مناسب تره یا فرمون اجبار، ولی تجربه‌ای که من دارم بابت فرمون پروانه پولتون رو دور نریزید. بریم ادامه ویدیوی آقای سجاد عزیز رو ببینیم و تا ویدیوی بعدی بدرود. سلام دوستان، وقت بخیر. در رابطه با اینکه اصلا فرمان مناسب سفر چی هست و این رو همین ابتدای امر بگم که هیچ ضرورتی بر استفاده فرمانهایی که ما تحت عنوان فرمانهای استاندارد سفر یا متداول در دنیا هستن وجود نداره، چون به هر حال اقتصاد حاکم بر زندگی ما در این کشور تعیین کننده و یکی از فاکتورهای مهم شیوه سفر کردن ما خواهد بود. به طور کلی ما باید اینو در نظر بگیریم که دوچرخه سواری ماجراجویانه در مسافت‌های کمی طولانی به شکل کمپینگ یا به شکل کمپینگ‌های موقت کوهستانی یا سفرهای بلند مدت جاده‌ای به دو بخش تقسیم میشن که تحت عنوان سایکل تورینگ، یعنی سفر با دوچرخه که منظور همون سفرهای جاده‌ای طولانی مدت و چند روزه است، و بایک پکینگ که سفرهای کمپ کردنی در تقریبا مسیرهای آفرودی، مسیرهای با افت و خیز زیاد ارتفاع هستن و این دو شکل سفر تقریبا میشه گفت وامدار همون تقسیم بندی کلاسیک دوچرخه ها به دوچرخه های رود یا جاده و دوچرخه های MTB یا کوهستان هم هستن، این وامدار اونهان. و توی دنیای مدرن هم که این دو سبک خب خیلی روز به روز داره امکاناتشون افزوده میشه، پارامترهایی رو از همدیگه اتخاذ میکنن و سبک های جدیدی از طراحی دوچرخه رو کار میکنن. مثلا دوچرخه های ادونچر یا ماجراجویی که با طیف های مختلفی بین دوچرخه های MTB و دوچرخه های رود ساخته میشه، مثلا گرول رو داریم، سایکل کراس رو داریم که حالا البته سایکل کراس برای سفر استفاده نمیشه، بیشتر سایکل کراس دوچرخه ورزش های ترکیبیه، و حالا مجموعه دوچرخه هایی که تحت عنوان ادونچر ممکنه شرکت های مختلف بسازن و وارد بازار بکنن که ما اینها رو با یه اصطلاح کلی‌تر دوچرخه های هیبرید هم مینامیم. اما باز همون دوچرخه هیبرید توی ایران تعاریف متنوع تری داره به خاطر دوچرخه های اقتصادی زیر $1000 که توی ایران استفاده میشه، بدنه های آلومینیوم. کلا میخوام بگم که همه اینها تحت تاثیر قرار میدن پارامترهای مختلفی که برای سبک سفر شما لحاظ میشه. اما به طور کلی هر دوی این روش سفرها، چه سفرهای کوتاه چه سفرهای بلند، مجموعاً سه نوع فرمون متداول بیشتر ندارن که یک به یک من میگم. از متداول ترینش که باز اشاره بکنم اینها صرفا در جهت اطلاعات عمومی هست و اصلا قرار نیست به عنوان یک ضرورت لحاظ بشه و حتما بگردیم دنبال این که حالا ما به اون استانداردها نزدیک بشیم، و اینا فقط یه بخش کوچکی از فاکتورهای متنوع تجهیزات سفر هستن که حالا در سطح بین‌المللی متداولن. ما سه نوع فرمان به طور کلی داریم: دراپ بارها یا فرمانهایی که شبیه به فرمانهای دوچرخه‌های جاده یا همون کورسی هستن. اینها 3 تا پوزیشن به ما میدن، 2 تا پوزیشنش خب متداول تره. فرمان متداول بعدی همون فلت بارها یا فرمانهای تختی هستن که کم و بیش توی دوچرخه‌های شهری، دوچرخه‌های کوهستان با حالا طراحی‌های متفاوت و طول‌های متفاوت میتونید ببینید. البته این فرمان‌های فلت بار در واقع به این خاطر که خیلی امکان پوزیشن‌های مختلفی رو روی رایدر و نواحی فوقانی بدن و کلا تقسیم وزنی که روی دست‌ها اعمال میشه ندارن، عموما این فلت بارها با اکستنشن‌ها یا الحاقی‌ها یا گریپ‌هایی که ما کم و بیش باشون آشنایی داریم مورد استفاده قرار میگیرن و نه به تنهایی، چون به هر حال مسافت‌های طولانی میطلبه که شما مدام این تقسیم وزنی رو روی نواحی فوقانی تغییر بدید تا صرف انرژی بهینه‌تری داشته باشید و خستگی کمتر. دست فرمان‌های بعدی که متداول‌تر هستن در واقع ریشه‌شون از طراحی‌های متنوع و خلاقانه برخی از شرکت‌های معتبر به وجود اومده که حالا کم و بیش توی امریکا، ژاپن و کل مجموعه اروپا تنوع بسیاری داره، بسیار زیاد ساخته شده. اما خب یکی از شرکت‌ها که فرمانش تقریبا از انحصار خودش خارج شد و
تحت یک عنوان خاص مورد استفاده شرکت‌های دیگه هم قرار گرفت، اچ بارها یا اچ هندل بارها هستن که میتونید اونها رو هم سرچ بکنید. به لحاظ ظاهری بخوام بگم این فرمان‌ها تا حد زیادی شبیه به فرمان‌های خرگوشی یا فرمان‌های مرسوم دوچرخه‌های شهری قدیمی هستن. یه مقداری زاویه رو به داخل دارن و قسمت میانی فرمون جلوتر از محل اتصال کورپی اکستنشن هایی دارن که اون اکستنشن ها هم به عنوان گریپ برای گرفتن دست در یک پوزیشن متفاوت استفاده میشن و هم امکان آویز حالا تجهیزات سفر رو به نحو متفاوتری ارائه میدن. این سری فرمون ها هم در سایکل تورینگ کاربرد دارن بنا به انتخاب خود رایدر و تجربه و اون تمایلش به این فرمون ها، و هم توی حوزه بایک پکینگ استفاده میشن. یعنی خیلی در واقع تمایزی وجود نداره. یه فرمون دیگه هم یه اشاره بکنم، فرمون‌های پروانه‌ای که همچنان با این دید ما بهشون نگاه میکنیم که خیلی خیلی تنها فرمون‌های مناسب سفر هستن، واقعیتش اینه که چنین نیستن. یعنی اگر ما با پارامترهای بین‌المللی اینا رو در نظر بگیریم، شاید آخرین دفعاتی که دوچرخه‌های سایکل تورینگ از شرکت‌های حرفه‌ای اقدام به ساخت چنین فرمان‌هایی کردن و توی دوچرخه‌هاشون عرضه کردن برمیگرده به حدود 10 سال پیش. به طور مثال مثلا سفری که آقای رضا پاکروان با دوچرخه‌شون که دوچرخه کوگاه هلند بود مدل 2013 داشتن مسیر خیلی بلند و طویل به مدت 100 روزه 18000 کیلومتری فرمون پروانه‌ای داشتن، ولی همون شرکت کوبا از همون تاریخ به بعد دیگه سراغ این فرمان‌ها نرفت. حالا دلایلش میتونه دلایل مهندسی و فنی و اقتصادی متنوعی باشه. و حالا اصلا دوچرخه آقای پاکروان رو نگاه بکنید، خیلی از پارامترهای پیش فرض ذهن شما دچار در واقع چالش میشه. سیستم دنده و خودروی این دوچرخه رو نگاه بکنید، سیستم درایوش رو نگاه کنید که زنجیر نیست، بلت کربونه، تقسیم حالا در واقع ساسپنشن این دوچرخه است و حالا چیزهای مختلف دیگه. پس ما به طور کلی برگردیم به صحبت اون 3 تا متداول ترین فرمان ها. اینها این امکان رو به شما میدن که در مسافت های کمی طولانی که متداول سفرهای سایکل تورینگ و بایک پکینگ هستن، مثلا ما اگر 50 کیلومتر رو یک میانگین در نظر بگیریم در طول روز و در تداوم یک سفری که قرار چند روز متمادی ادامه داشته باشه، اینجا ضرورت‌های استفاده از فرمان‌هایی که پوزیشن‌های مختلفی رو به رایدر بدن، حالت‌های مختلف دست به رایدر بدن، اینجا ضرورت پیدا میکنه. و تنها به همین دلیل هست که این 3 فرمان در واقع متداول تر هستن. حالا فرمان‌های فلت صرفاً با الحاقی هایی که بنا به انتخاب خود رایدر تجهیز میشن کاربرد دارن، ولی 2 فرمان دیگه از پیش انگار تجهیز و طراحی شدن برای همین استفاده و کارکرد مخصوص. خیلی از دوستان سوال میپرسیدن که آقا مثلا فرمان دراپ یا دراپ بارها با اون میزان خمیدگی اذیت کننده نیستن برای مسافت؟ واقعیت اینه که ببینید ما تا تجربه نکنیم اینها رو متوجه نمیشیم. یکی اینکه دراپ بارها رو همینطور که گفتم 3 تا پوزیشن مختلف دارن. پوزیشن مرسومشون که دست روی کتی شیفترهای ترمز در واقع قرار میگیره و اصلا زاویهش با زاویه فلت بارهای مرسوم ما متفاوت هست. تقریبا میشه گفت همون زاویه و همون شیبی از بدن رو و خمیدگی کمر رو ایجاد میکنه که فرمانهای دیگه که ما استفاده کردیم. و دراپ بارهای سفر به لحاظ ارتفاع و زاویه کورپی و طول کورپی متفاوت از فرمانهای کورسی هستن که صرفا برای مسابقه و جاده در تایم کوتاه استفاده میشن. اگر هر نوع سوال دیگه ای بود من در خدمت دوستان هستم.